خب سلام دوستان، چطورید؟ امیدوارم حالتون بی‌نظیر باشه. دوباره اومدیم دارم چی میگم. بله بالاخره ویدیو جدید رو سعی کردیم به 2 روز نکشه بتونیم زودتر آپلود کنیم. آقای اشکی گرم خیلی تلاش کرد واسه این سری، با سریای دیگه هم سر تلاشای خودشه. من هیچ کاری نمی‌کنم، من فقط یه بیننده ساده‌ام، دارم شوخی میکنم. تلاشمون رو میکنیم بهترین ویدیوها و بهترین یا بتونیم خدمات بهتری بهتون بدیم. برراستی تو کسایی که این ویدیو رو میبینن دوست داشتن اینو نظر بدن، اینکه ما همین چیزی که داریم خودمون درست میکنیم، ویدیویی که داریم خودمون درست میکنیم، از خودمون مثلا ساوند افکت و این چیزا روش میندازیم و هزار کار دیگه میکنیم، شما اینجوری دوست دارین یا برگردم مثل بقیه یوتیوبرای مانهوا اونطوری کنم، یک نفاخت مثل بقیه، یا اینکه نه متفاوت با بقیه. همین دیگه. امیدوارم از ویدیو خوشتون بیاد. بزنیم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب همونطور که در چپتر قبلی دیدیم، یونگ سون چوی همین که داخل پورتال شد با چندین شیطان مواجه شد و اونا با سختی مبارزه کرد، بهتر بگم به راحتی مبارزه کرد و مبارزه رو برنده شد و حتی اون قولها داشتن نژاد انسان رو مسخره میکردن، با اینکه خودشون مالی نبودن جلوی یونگ سون چوی. و یونگ سون چوی با جنگیدن و این چیزها میبینه که روی راش یه نوع رستورانی وجود داره و همین که سمت اون رستوران میره میبینه یک مرد خوشقیافه به سلاح، یا همون منظورم خوشقلبه که نبود، بهش نگاه میکرد و گفت بفرمایید غذا. با اونم میگفت ببخشید در خونتون رو شکوندم از این حرفا. و در آخر در اومد که اونم میخواست یونگ سون چوی رو بکشه و اینکه اینطور شد که یونگ سون چوی زد خاندانشون رو هپاتاس. خب دوستان بریم سراغ ادامه قسمت این مانهوا. ساعتها از درگیری یونگ سون چوی با شیاطین داخل رستوران گذشته بود. شما فن مشت صندلی را یاد گرفتید، هنر رسمی که از صندلی به عنوان سلاح استفاده میکنه. حدسم درست بود. پس موقعی که داخل نبردایی هستم که جونم تو خطره، یه حس خیلی خفنی دارم. حالا فهمیدم چرا الهه همچین تمرینی برام آماده کرده بود. در همان زمان الهه تعادل و پیشوا دنبال یونگ سون میگشت. میگم آهی هنوز خبری از یونگ سون چوی نشده؟ اوضاع اونجا چطوره آداک؟ همه چی رو به راهه؟ هنوز پیداش نکردی؟ من چطوری داخل عویس دنبال یه دونه انسان بگردم؟ همش همین بود؟ چند بار دیگه باید همچین امتحانی پس بدم؟ احساس میکنم اون دیگه یه چیز خیلی خوبیه. حواس پنجگانه یونگ سون چوی به اوج رسیده بودن، برای همینم فوق العاده حساس بودن. به همین خاطر چیز عجیبی از اون دیگه حس میکرد. یک چیز کمیاب که نیروی خیلی قدرتمندی داشت داخل اون دیگ وجود داشت. نه صبر کن، من سخت تلاش کردم تا اون دیگو به دست بیارم. صبر رستوران، تو هنوز نمردی؟ من بمیرم؟ اون فرمای خونه و غریزی خوشش نمیاد که درگیری ها به خاطر همچین چیزی متوقف بشه. ما شیاطین حتی اگه اینجا هم بمیریم دوباره احیا میشیم و مجبوریم تا آخر با هم بجنگیم تا ارباب خون و غریزی رو سرگرم کنیم. ولی این مهم نیست. لطفا اون دیگو ولش کن. من خیلی سختی کشیدم تا اون دیگه آدمانتیامو به دست بیارم. خفه شو بابا، مگه خودت هم با جنگیدن این دیگو به دست نیاوردی؟ ولی اون مال منه. اگه با جون سر یه چیزی بجنگی معلومه که برنده باید جایزه رو به دست بیاره. نه فقط این دیگ، نه فقط این رستوران، کل این مسافرخونه واسماس. یه مسافرخونه. یونگ سون یه زمانی یه داستان رزمی خونده بود. داستان راجع به یه استاد رزمی کاری بازنشسته‌ای بود که یه مسافرخونه خرید و به سر وضعش رسید و راه انداختش. درسته که این مکان پر از ضباب و درگیریه، اما یونگ سون چوی بعد از دست آوردن رستوران یاد گذشته افتاد و اینکه چطور دلش میخواست اونم همچین چیزی داشته باشه. از حالا به بعد اینجا مسافرخونه اهریمنیه. شیرفهم شد؟ نه غیر ممکنه، تو داری شوخی میکنی. این رستوران مال منه. خب اگه میخوای پسش بگیری باید منو شکست بدی. مگه قانون اینجا همین نبود؟ اون صاحب مغازه لاشخور آشپزخونه رو خوب تمیز نگه داشت.
یونگسونگ، آدما به سرگرمی احتیاج دارن. سرگرمی. حالا که وسایل ندارم کارش نمیشه کرد. فکر کنم باید خام بخورمش. خب حالا که همه چیشو دارم، هم وسایل هم مواد غذایی، میتونم تو وقت آزادم یکم تمرین آشپزی کنم. بهتر نیست اول ببینم اینجا چه مواد غذایی هست؟ این چه جور گوشیه؟ بهش میخوره که کلی پروتئین داشته باشه. گوشت خوبیه. شما سم خوردید. نیروی درونی شما. ای شیطان حرومی، حرفم راجع به این که گفتم آشپزخونه تمیز پس میگیرم. چرا مواد سمیو به همین راحتی داخل آشپزخونه ول کرده؟ حالا این میوه ناشناخته رو امتحان میکنم. شما سم خوردید. نیروی درونی شما. حالا بریم سراغ این یکی چی؟ شما سم خوردید. نیروی درونی شما. ای خدا، آخه کی داخل رستورانش فقط مواد سمی داره؟ نکنه این یه نوع غذاییه که فقط شیاطین میخورن؟ خب حالا هر چی، همه رو خام میخورم و معصومیت سم استفاده میکنم تا همشون رو به نیروی درونی تبدیل کنم. راستش که الان بهش فکر میکنم، سم خوردن برای من چه مشکلی داره؟ میتونم به عنوان یه نوع ماده غذایی بهش نگاه کنم و بپزمش رو بخورم، مگه نه؟ منطقی بی‌نقص. از اون موقع بعد که یونگسونگ چوی صبح‌ها میرفت با اهیل‌ها می‌جنگید تا تجربه کسب کنه و شب‌ها میرفت سراغ تمرین آشپزی و اینطوری بود که بیشتر از 100 سال زمان داخل مسافرخانه اهریمن گذروند. وقتش رسیده. بیا بیرون انسان، من برگشتم. رستورانمو پس بده انسان حرومی. من امروز دوباره برگشتم تا رستورانمو پس بگیرم. آره، ما هم اومدیم دعوا بکنیم. واقعا تحسینت میکنم. بعد از اینم که کتک خوردی یا حالا فرار میکردی یا هزار تا کار دیگه میکردی، بازم بیخیال نشدی. ولی اینو یادت بمونه، اینجا دیگه برای منه، دیگه رستوران سابق تو نیست. این آزاردهنده است. باورم نمیشه که حتی چاقوی آشپزخونم هم بهش نرسید. حالا هم از مسافرخونه من گم شو بیرون. شما مهارت جدیدی کسب کردید. بعد از نبردهای بسیار مهارت رده ای را کسب کردید. اسم این مهارت هستش مهارت خلسه. استفاده از تکنیک مقدس الهی برای شما راحت‌تر شد. چرخش انرژی درونی شما سریع‌تر شد. مهارت رده‌ای، مهارت خلسه، مهارتی که ذهن و بدن رو متمرکز میکنه. اگه خودتو با زمان قبل از یادگیری مهارت مقایسه کنی، حرکتات 10 برابر سریع‌تر شدن. همه رزمیکارا دنبال این مهارتن، ولی مهارت‌های شکارچی چیزی نیست که فقط با خواستن بشه به دست آورد. مهارت‌های محبوب توسط افراد مختلفی ارزیابی میشن و آرتیفکت‌ها بیشتر داخل مزایده پدیدار میشن. خب دوستان، آیتم بعدی که قرار معرفی کنیم برای مزایده اسمش تیر یخی هست. یه تومار که داخلش یه طلسم جادویی داره. اما تعدادی از رزمیکارا اطلاعات خیلی کمی راجع به آرتیفکت هایی که ممکن بود گیرشون بیاد داشتن. لطفاً خواهشاً تومار خلسه باش. هی، اگه یه بلیت وقت آزمایی بخری بیشتر احتمال داره برنده بشی. برای همین هم انتخابی جز دعا کردن ندارن، با امید داشتن و اینکه چیزی که دنبالشن گیرشون بیاد. نمیدونم چه چیزایی لازمه به دست آوردن این مهارته، اما بعد از مدام ریسک کردن جونم تونستم مهارت خلسه رو به دست بیارم. اگه این اطلاعات بین مردم پخش بشه، رزمیکارا از خوشحالی گریه میکنن. بچه‌ها بریم که دعوا کنیم. اول من. یه نبرد بی پایان. کسایی که مورد لطف پروردگار خون و جنگ قرار گرفتید برخیزید. چطور ممکنه همه ما حتی با هم نمیتونیم از پس یه انسان بر بیایم؟ حتی بعد این 100 سال ما هنوز نمیتونیم اونو شکست بدیم تا وقتی که اون داخل باشه. لعنتی، کدوم ملاقه اون ساختمون رو اینقدر محکم درست کرده؟ ما حتی نمیتونیم اونو همراه رستوران لهش کنیم. همزمان که
شیطان فکر میکرد وقتش اوضاع تغییر کنه. یونگ سونگ چونگ از اون بر احساس میکرد قرار پیشرفتی رخ بده. چند وقتیه هیچ پیشرفتی رو احساس نمیکنم. تمرین آشپزیم درسته به تجمع انرژیم کمک کرد، ولی هنر رزمی هیچ پیشرفتی نکرده. یعنی دیگه ممکن نیست چیزی مثل لحظه‌ای به دست آوردن مهارت خلسه رو حس کنم. چی؟ امکان نداره. این تیک آدمانتیوم اینجا روی زمین چیکار میکنه؟ وای خدای من، این گوشت هیولایی رو ببین، آب دهنم راه افتاد. شاید میبندم اگه اینو بپزم و بخورم قدرتم بیشتر میشه. اون عوضیه حالا میخوان منو با تومه بیرون بکشن؟ جالبه. این چیزی نیست که راحت بتونی پیداش کنی. هی باید بیا اینو ببینی. شما شیاطین، من این وسط مشکلی ندارم، ولی باید روی مهارت بازیگریتون کار کنید. ها، او واقعا اومد بیرون. اون از مسافر خونه اهریمن اومد بیرون. اون اومد بیرون، بکشیدش. مسافر خونه اهریمن درسته که یه جایگاه امن داره یونگ سونگ چونگ بود، اما در همین حینم مانعی برای رشدش محسوب میشد. این که فقط تعداد کمی از شیاطین میتونستن داخل مسافرخونه باش بجنگن به این معنی بود که هیچ نبردی که بخواد جونش رو داخلش ریسک کنه هم در کار نبود و نمیتونست به ابهامی برسه که بتونه چیزای جدیدی یاد بگیره. برای همین بود که تصمیم گرفت با حقه و بازیگرای داغون شیاطین پیش بره و به بیرون بیاد. این خوب به نظر نمیاد. چی شده؟ ترسیدی؟ از ترس به زور روی باد وایستادی، مثل ترسوها پشت دیوارها قایم شدی و فکر میکنی قوی هستی. این اصلا خوب به نظر نمیاد. ذره احتمال وجود نداره که به تو ببازم و لازم باشه سرش جونم رو ریسک کنم. با این بس بریک نکنم هنر رزمی پیشرفتی کنه. چی گفتی؟ فکر کردی ما چی هستیم؟ بمیر انسان پست. لیشیوان تنها رزمی کاری بود که یه شکارچی رده ای شد. یه دفعه راجع به محله‌ای که بهش رسیده بود صحبت کرد. گفت محله‌ای هست که فرد میتونه به وجود خودش مطمئن باشه. یونگ سونگ چونگ در اون زمان معنی اون حرفا رو نمی‌دونست، ولی حالا که به اوج اون محله رسیده بود درک میکنه. در گذشته فقط روی پرورش نیروی درونی و له کردن دشمن با ضربه تمرکز کرده بود، اما اون احساس میکرد که اهمیتی نداشت که برای قدرتی که همه جا دنبالش بود تلاش کنه و از کمبود اعتماد به نفسی که از گذشته اون نشأت میگرفت بترسه، چون دیگه وجود نداشت. و حالا خیالش راحت‌تر بود که چون خودش میدونست که الان چه توانایی‌هایی داره. میتونست حس کنه که دنیا بهش میگه اون از همه شیاطین قوی تره. شما با موفقیت از نیروی درونی و تکنیک مقدس الهی همراه با ضربات دشمن حرکت کرده اید. شما یاد گرفتید تا از قدرت دشمن برای خودتان استفاده کنید. شما راجع به تکنیک ضد حمله مطلق به ابهام رسیدید. شما مهارت رده ای ضد حمله مطلق را به دست آوردید. بابت آدامانتیوم و گوشت ممنون، واقعا فدایی دارین، ولی هر وقت می‌خواستین با هم بجنگین باید از این مدل هدایا بیارید تا باتون بجنگم. فقط منتظر باش انسان حرومی. خب طبق قولی که بهت داده بودم آوردمشون، حالا بیا بیرون و با من بجنگ. باشه، فکر کردم میخوای بجنگی، پس کجایی؟ به حمله ادامه بدید. او فقط توی نبرد تن به تن مهارت داره. باید از فاصله دور با استفاده از جادو بکشیمش. اون چیه؟ نکنه اشتباهی پیش اومده. شما با موفقیت با استفاده از نیروی درونی و تکنیک مقدس جلوی ضربات را گرفتید. چون با موفقیت جلوی ضربات شیاطین را گرفتید، سطح استقامت بدن شما یک مرحله افزایش یافت. شما به مرحله آسیب ناپذیری رسیدید. ای انسان لعنتی، ببین دیگه همه جانا مستقیم بهت خوردن، تو هنوز چطور زنده ای؟ شما مهارت رده ای بدن آسیب ناپذیر را به دست آوردید. هرچی شیاطین بیشتری به سمت شروع می آوردن، یونگ سونگ چونگ رشد می کرد و قوی تر می شد و اینطور بود که شیاطین
تفاوت سطحشون با اون بیشتر و بیشتر میشد هر دفعه. با بعد از صدها سال. خیلی خوب، دعوا برای امروز بسته. همتون برگردید. اما ما هنوز با هم دعوا نکردیم. چی شده؟ داره تعطیل میکنه؟ ما کل روز منتظر بودم که با انسان بجنگم. خیلی خوب، این شماره رو بگیر. میذارم فردا اولین نفر با اون بجنگی. وای، انسان مهربونه. انسان اجازه داد کار اول بجنگه. هی تو صف دردسر ایجاد نکنید. اگه همچین کاری کنید فردا با تو نمی جنگم. نگران نباش انسان. شیاطینی که میخوام بجنگن به حرفت گوش میدن، چون پیدا کردن حریف سرسختی مثل تو اینجا خیلی سخته. ما توی صف میمونیم. یه جورایی حسابی بهشون نزدیک شدم، ولی خب بعد از صدها سال جنگیدن میشد همچین انتظاری هم داشت. این یه کارت شکارچیه، یه وسایل جادویی که زمان ثبت نام داخل انجمن به یون سون چوی داده شده. وقتی فرد انرژی شکارچیشو وارد کارت کنه، وضعیت فرد رو نشون میده. بذار ببینم آمارم الان چطوریه. از آخرین باری که بیرونش آوردم خیلی میگذره. دوست دارم ببینم به خاطر تمرینم چقدر پیشرفت کردم. اسم یونگ سون چوی، رده شکارچی مثبت 30، شغل رزمیکار، مراحل اوج، مهارت‌های به دست آمده، تکنیک مقدس الهی رده A، مسئولیت سم کامل رده A، خلسه رده A، ضد حمله مطلق رده A، بدن آسیب ناپذیر رده A، همگرایی سگول رده A، بدن رزمی آسمانی رده A، حالت کمال رده A، پژوهش جهان رده نامعلوم. اینجا مهارتایی به دست آوردم که روی زمین حتی خوابشون هم نمیتونستم ببینم. ولی این دیگه چیه؟ پژوهش جهان؟